انگار همین دیروز بود. انگار همین دیروز بود، یک روز مانده به عید نوروز. سفره افسین مادرم را سیه چرده طفلی صفایی دگر داد. همه خندیدند و من فغان سر دادم. آری، انگار همین دیروز، هنگامی که تمنای کودکیم برای خرید تنها یک اسباب بازی اوج می گرفت. صدای متینت آرام می گرفت که پدر نداشتن بسوزد مادر. انگار همین دیروز بود که کهکشان سیاه فقر پدر را با حبه زلال انگوری تاخت می زدی و بر لبان پرمهرت مادر گلواژه پرمهر قناعت جاری بود. انگار همین دیروز بود. انگار همین دیروز بود ترکه چوب بلند که رخش آرزوهایم را با آن میراندم. به وقت شادی اسب نجیب تنهاییم بود و به وقت خشم عاملی گوش به فرمان در تحویل ادب. انگار همین دیروز بود پدر که قهرمان بود و در خانه نبود تا ببینمش. کار و کار و کار و تو مادرانه مردانه با من بودی. انگار همین دیروز بود که کودکیم گم شد. انگار همین دیروز بود که کودکیم گم شد و مردانگی اجباری نوجوانیم رو برید. مرگ زود هنگام پدر را میگویم مادر. قهرمان کم دیدم در لابلای کار و کار. انگار